برادران بزرگوار من، بزرگواری کرده در حق وطن عزیز، در حق پدر و مادر و برادر و فرزندهایی که در وطن هستند و در حق تمام من و شما که در این غربت چقدر رنج و مشقت از سر میگذرانیم، خواهش التماس دارم که دعاگو باشه. پدر و مادران بزرگوار، شخصیت هایی که صدای بنده را میشنوه، صدای من فدای شما باد. هزارها جان فرزندهای مسافری مثل من فدای شما باد. از شما بسیار التماس دارم، شما بزرگواری کرده در حق ما فرزندهای نیازمند، در حق ما فرزندهای محتاج، در حق ما فرزندهایی که خود را گم کرده و پریشان هستیم دعاگو باشید. در حق ما دعا کنید که تا اینکه خداوند از این رنج و مشقت، از این مصیبت و وبا، خداوند ما را در حفظ امانش نگه بدارد.